امروز قهرمانای داستانمون حیواناتن، با نام رفاقت روباه و گرگ و گوسفند، با پایانی متفاوت از تمام داستانهایی که در اونها روباه و گرگ حیله‌گر هستند. امید که لذت ببرید و ما را حمایت فرمایید. و اما حکایت و روایت کنم واسطون که روزی روزگاری گوسفندی ضعیف و نحیف از گله جدا موند و نتونست خودش رو به گله برسونه و همراهشون باشه و توی بیابون سرگردون موند. اما همونطور که به اطراف میچرخید با هر جون کندنی که بود خودش رو به دامنه کوهی رسوند و غار کوچکی رو پیدا کرد. اون گوسفند بینوا روزها در چمانزار میچرخید و شبها هم در همون غار کوچکی که در دل کوه پیدا کرده بود میخوابید. اما یه روز روباهی اونو دید و اومد پیشش و سلام و علیکی کرد و گفت ای رفیق، راه گم کرده ای؟ عاقل گم کرده ای؟ تو کجا و اینجا کجا؟ اونم تک و تنها. گوسفندم پاسخ داد نه راه گم کردم و نه عاقلم رو، بلکه از گله جا موندم. گله رو کوچ دادن و من جا موندم، اما اومدم و این غار کوچیک رو پیدا کردم تا اینجا بمونم. وقتی که دوباره بهار اومد و گله از این راه برگشت دوباره بهشون بپیوندم. روباه گفت ای برادر، اینجا که تو نشستی لونه منه، قباله و سندش رو هم دارم. مربوط به پدر بزرگم بوده که عمرش رو داده به شما، بعد به پدرم رسیده و اونم که مرحوم شد به من رسید. گوسفند هم جواب داد 2 ماهه که من اینجام، اگه مال تو بود این همه مدت چرا نیومدی سر بزنی هان؟ روباه جواب داد امر خیری پیش اومده بود، خدا نصیب شما هم بکنه. رفته بودم زیارت و نبودم و الا خیلی قبل تر از اینا می اومدم. گوسفندم گفت زیارتتون قبول، حالا که اینطوریه من جول و پلاسم و جمع میکنم و میرم یه جای دیگه ای پیدا میکنم. سرزمین خدا فراخه، چرا سر یه وجب جا یکی به دو کنیم و دعوا؟ روباه گفت ای رفیق، سرما داره از راه میرسه، همه ی سوراخ سنبه ها هم پره، میترسم بری و هیچ جا گیر نیاری و بیفتی تو دام حیوانای وحشی. بمون همینجا تا با هم باشیم. بوده تا بوده طایفه ما روباها و طایفه شما گوسفندا با همدیگه صلح و دوستی داشتن. اصلا تا حالا شنیدی روباهی به گوسفندی جسارتی کرده باشه؟ یا گوسفندی شاخی ماخی به روباهی زده باشه ها؟ پس بمون تا زمستون رو با هم باشیم. گوسفند هم قبول کرد و بعد دوتایی دستی به سر و روی اون غار کوچیک کشیدند و یه مقدار علف نرم چیدند و کف اون پهن کردن و یه دیوار سنگی هم جلوی غار کوچیک ساختن تا از دست گرگ و پلنگ و خرس در امان باشن. روباه روزها میرفت پی کار و زندگی خودش، گوسفندم میرفت توی چمنزار کناری میچرید و علف میخورد. شبم که میشد هر دوشون می اومدن بلونه و شبها یه دفعه روباه داستان تعریف میکرد و یه بار گوسفند، تا اینکه سوز و سرما زیاد شد. یه روز که این دو با هم بودن گرگی از دور اونا رو دید. گرگ نگاه کرد و دید این دو چه عجیب با هم هستند و راست راست راه میرند. دلا دلا از پناه سنگ و دار و درخت به تعقیبشون پرداخت و دید که رفتن به یه لونه. با خودش گفت رزق و روزیم رسید، چه طعمه ای از این نرمتر و چربتر. بعد هم اومد جلوی اون غار کوچیک و در زد. روباه گفت کیه؟ گرگ گفت منم برادر. روباه از سوراخ سنگ نگاه کرد و دید یک گرگ نابکاره. پرسید اینجا چی کار داری؟ گرگ گفت برادر جان، هوا سرده و منم جا و مکانی ندارم. یک چند روزی به من جا بده تا مهمونت باشم، تا اینکه بهار برسه و ببینم چی پیش میاد.
در این لحظه روباه دید گوسفند همین که صدای گرگ رو شنید از خودش وا رفت و با ترس و لرز به رد و بدل کردن حرفای روباه و گرگ نگاه میکنه و گوش میده. روباه بهش گفت ای رفیق، از این دم بریده نترس. قول و قراری میگیرم تا فردا و پس فردا. اون وقت یه بلایی سرش میارم که حس کنه. حالا اجازه بده بیاد تو، اگه نیاد برامون درد سر درست میکنه. گوسفند گفت خانه خراب، رفیقی گرگ و گوسفند کی دیده کی شنیده؟ روباه گفت خیال تخت باشه، تا این برادر پیرت رو داری قصه نخور. گوسفند گفت خودت میدونی. روباه قطعه سنگ رو از جلوی لونه برداشت و به گرگ تعارف کرد. جناب گرگ هم سرش رو انداخت پایین و اومد داخل و همین که چشمش به گوسفند چاق و چله افتاد، آب دهانش رو قورت داد و به روباه گفت برادر جان، مهمونم که داری. روباه گفت مهمون نیست، صاحب خونه است. گوسفند با ترس و لرز گفت اختیار دارید، شما صاحب خونه هستید. روباه رو به گرگ کرد و گفت ای برادر، ای گرگ عزیز، این دوست ما گوسفند از گله جا مونده. نه فقط این، 7 تای دیگه هم هستند که قرار این گوسفند عزیز ما فردا بره و اون 7 تای دیگرم بیاره اینجا. گوسفند ناخدا گفت کدوم 7 تا؟ روباه یواشکی لگدی به پهلوش زد و چشمکی هم زد که یعنی حرف نزن بیچاره. اما گوسفند دوباره پرسید مگر غیر از من گوسفند دیگه هم از گله جا مونده؟ روباه خندید و گفت اختیار دارین. حالا میخوای این موضوع رو از برادر من پنهان کنی؟ پنهان نکن. فردا هر طور شده باید زحمت بکشی و اون 7 تا گوسفند چاق و چله رقیقت رو هم برداری و بیاری اینجا. حالیته که چی میگم؟ بعد هم دوباره دستی به دنبه گوسفند زد و دوزاری گوسفند تازه افتاد و دیگه حرفی نزد. گرگ با خودش گفت الهی شکر، این یکی و اونجا هم 7 تا میکنه به عبارتی 8 تا. 1.5 گله صاحب میشم و خوراک 1-2 ماهه زمستونم جفت و جور میشه. حالا چرا به این یکی بپرم و کار رو خراب کنم؟ هیچی دیگه. روباه شروع کرد به قصه گفتن از روزگار. آخرای شب هم روباه وسط گرگ و گوسفند خوابید تا اینکه روز شد. روز که شد گرگ گفت من با اجازه شما این دور و ورا یه چرخی میزنم و غروب برمیگردم. بعدم با خودش گفت اگه اینجا باشم ممکنه گوسفندا از راه برسند و منو که ببینن رم کنند و کار خراب بشه و اونا فرار کنند. روباه هم گفت برو به امان خدا، به امید یه شکار خوب، اما سهم من رو هم فراموش نکنی ها. گرگ دور و دورتر که شد، روباه گفت یالا بیچاره بلند شو. گوسفند گفت برای چی؟ روباه گفت تا بری اون 7 تای دیگر رو بیاری. گوسفند هاج و واج شد و گفت 7 تای چی رو بیارم روباه؟ روباه خندید و گفت خره، این کلکی بود که یه دستی به این گرگ مکار زدم، تو چرا حالیت نیست؟ حالا پاشو و بیا تا تو رو ببرم یه جای قایم کنم تا فکری به حال این شر در خونه بکنم. گوسفند راه افتاد و روباه اونو برد و در جای امنی قایم کرد و بعد هم با شتاب و سرعت زیاد رفت نزدیک آبادی و شروع کرد به سر و صدا کردن. سگ گله نر و زرنگی هم بود که دوست روباه بود. وقتی سر و صدای روباه رو شنید دونست که برای رفیقش مشکلی پیش اومده. رفت و خودش رو به روباه رسوند و از ماجرا پرسید. روباه شرح حال خودش و گوسفند رو برای سگ گله شرح داد. سگ پرسید گرگیس با چشم و پوست خاکستری و 2 پای عقبی نیمه سفید؟ روباه گفت آره خودشه، مگه تو میشناسیش؟ سگ گفت چند تا از گوسفندای گله صاحب منو دریده و رفته. چند ماه آزگاره که دارم به دنبالش میگردم اما پیداش نیست. یالا راه بیافت تا بریم و مادرش رو به عزاش بشونم. روباه گفت اینطوری که نه، برو پوستین چوپانو بردار و بیار، مگر که با 1 کلکی سرشو کلاه بذاریم.
سگ گله رفت و پوستین چوپان رو برداشت و همراه روباه رفتن به لونه اون. روباه گفت ای دوست من، حالا تو اینجا توی این لونه بخواب و این پوستین رو هم روی خودت بکش تا من برم و گرگ رو خبر کنم. همین که بیاد فکر میکنه تو همون گوسفندی و حمله میکنه. اون وقت تو مادرش رو به عزاش بنشون. سگ گله هم همین کار رو کرد و روباه سریع دوید و رفت که گرگ رو خبر کنه. این ورو بگرد اون ورو بگرد، بالاخره گرگ رو دید و رفت به طرفش. گرگ تا روباه رو دید پرسید برادر خیر باشه؟ روباه گفت ای برادر عزیز من، اومدم خبرت کنم یارو پاک دروغ میگه، یا شایدم راست میگه و میخواد سر منو تو رو شیره بماله. هرچی میگم برو اون 7 گوسفند رفیقت رو بیار، اصلا به حرف من اهمیتی نمیده، همونجا توی لونه دراز به دراز خوابیده. حالا اومدم تا خبرت کنم که چی کار کنی. گرگ گفت اونو بذار به عهده من، میرم و کار رو یک سره میکنم. روباه به گرگ چشمکی زد و گفت سهم من فراموشت نشه ها. گرگ گفت ای به چشم و دوید رو به لونه برای لت و پار کردن گوسفند. همین که نزدیک شد دیگه امان نداد و روی پوستین پرید که سگ گله زیر اون خوابیده بود. در این میان سگ گله که منتظر حمله گرگ مونده بود پرید و خر گرگ رو گرفت و کشید و فشرد تا اینکه گرگ تالاپی روی زمین افتاد و جون داد. در این بین روباه و گوسفند ترسان و لرزان خودشون رو به در لونه رسوندن و دیدن به به، سگ زبر و زرنگ لاشه گرگ بدکردار رو انداخته جلوی لونه و خودش داره خستگی در میکنه. روباه اومد سر و صورت سگ گله رو بوسید و ازش تشکر کرد. گوسفند هم همین کار رو کرد. آخر سر روباه گفت ای گوسفند عزیز، جای تو اینجا توی این کوهستان نیست. بهتره به همراه دوست عزیز من به میان هم نوعانت بری. تو مثل ما نیستی. بمونی همین فردا پس فردا خوراک یه گرگ دیگه میشی. بیا تا خداحافظی کنیم. جلو اومد و سر و صورت گوسفند رو بوسید و اون رو با سگ گله همراه کرد. خودش هم لاشه گرگ رو به لونه کشید و تا چند روزی با گوشت اون خوش بگذرونه. این بود حکایت ما و تمام. امید که از اون لذت و بهره کافی برده باشید.